من توی این ویدیو 10 تا علامت میگم که نشون میده چقدر والدین ما بلوغ عاطفی و هیجانی داشتن. مطالعات روانشناسی نشون میده که وقتی ما بلوغ عاطفی پایینی داشته باشیم، آسیب یا آسیب‌های جدی میتونیم به بچه‌هامون بزنیم. سلام، من نایده حاج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. با ویدیوی دیگه‌ای در خدمت شما هستم. میخوایم در مورد پدر مادرامون صحبت بکنیم و با هم بررسی کنیم، ببینیم که از نظر بلوغ عاطفی پدر مادر من یا شما چه امتیازی میگیرن. من در انتهای ویدیو در مورد افرادی صحبت میکنم که خشم خیلی زیاد، دلخوری، رنجش یا تنفر زیادی از والدینشون دارن و کمکشون میکنم که با اون راهکارهایی که میگم خدمتتون بتونن رابطهشون رو درست بکنن، حال خودشون خوب باشه، ارتباط با پدر مادر رو حتما بهبود ببخشن. خب بریم سراغ 10 موردی که میخوایم صحبت بکنیم و شما قراره به پدر مادرتون امتیاز بدید. مورد اول اینه که نمیتونن هیجاناتشون رو مدیریت بکنن، یعنی یا موقع کودکی و نوجوانی ما یا هنوز ادامه داره اینکه نمیتونن کنترل خشم داشته باشن، خیلی عصبانی میشن یا خیلی غمگین میشن یا ناامیدن یا حتی خوشحالیشون رو، هیجاناتشون رو نمیتونن خوب مدیریت بکنن و گاهی وقتا حتی رفتارهای انفجاری دارن. مورد دوم که نشون میده بلوغ عاطفی خوبی پدر مادر ما نداشتن این هست که نمیتونن احساساتشون رو ابراز بکنن به شکل سالم، دوست داشتنشون رو به ما نشون بدن و شاید ما سال هاست که منتظریم لبخند محبت آمیزی، نگاه قشنگی، بوسه‌ای، بغلی یا یک کلمه محبت آمیزی از اونها بشنویم. همه احساساتشون رو، شاید خشمشون رو، شاید ناامیدیشون رو، احساس عصبانیتشون رو هم نمیتونن به ما به صورت سالم نشون بدن. مورد بعدی اینه که نقش هامون عوض شده، یعنی جای والد و فرزند عوض شده و خیلی وقتا از ما ساپورت عاطفی و مالی میخوان. این که جز فرهنگای قشنگ ما شرقی ها هست که جایگاه پدر مادر جایگاه ویژه‌ای حواسمون بهشون هست، منظورم این نکته نیست، ولی گاهی وقتا از طرف اونا توقع و انتظار بیش از حدی هست و یک فرزند که من و شما باشیم مجبوریم که از کارمون، از خانوادهمون و از ارتباطاتمون بزنیم به خاطر که توقعات اونها رو جواب بدیم و اگر این کار رو نکنیم انگار پیامی به ما داده شده که احساس گناه داریم، فکر میکنیم که مسئولیت اصلی ما تو زندگی رسیدگی به اونها هستش. عرض کردم میتونه ساپورت عاطفی یا مالی باشه. پس در حد و اندازش حتما باید باشه و جزو قشنگی های فرهنگ ما هست. منظورم زمانی هستش که از حد و اندازه خارجه و از جانب پدر مادر این توقع و انتظار هستش. مورد بعدی رفتارهای نابالغانه هست، یعنی قهر کردن، لجبازی کردن، تهدید کردن. مثلا قرار هستش که ما هفته یک بار بهشون سر بزنیم یا تماس تلفنی باشون داشته باشیم. اگه یک بار این کار رو نکنیم خیلی ناراحت میشن، خشمگین میشن، داد و بیداد میکنن، توهین میکنن پشت تلفن، یا اینکه ما رو ریجکت میکنن، تماس تلفنی ما رو جواب نمیدن یا برای مدتی با ما ارتباط رو قطع میکنن. تهدید کردن هم به این شکل که مثلا به خواهر برادرمون میگن که ما رابطه رو با اونها کات کردیم یا اینکه از ما چقدر ناراحت هستن. مورد بعدی اینه که بی‌ثباتن و غیر قابل پیش بینی، یعنی اینکه تو شرایط یکسان عمل نمیکنن. وقتی ما با آدم مهمای زندگیمون رابطمون جوری پیش نمیره که بتونیم اون فرد رو پیش بینی کنیم. رفتارهای یه آدم باثبات پیش بینی پذیرن، ولی این افراد قابل پیش بینی نیستن. به خاطر همین این رابطه عاطفی توش امنیت پایینه. وقتی تو رابطه امنیت پایینه سطح اضطراب میره بالا و ما نگرانیم توی این رابطه. پس رابطه عاطفی خوبی رو نمیتونیم داشته باشیم که مخالف با نظرات اونا باشه بدیم، وگرنه تنبیه یا طرد میشیم. خب تو بزرگسالی تنبیه بدنی نیست، احتمالاً همون تنبیه های روانشناسی هست، یعنی اینکه ما رو محروم میکنن از داشتن خودشون، ما رو محروم میکنن، یا مثلا اگه اموالی رو به ما بخشیدن از ما میگیرن و ما رو طرد میکنن. دوستای خوبم، قبل از اینکه مورد بعدی رو بگم، اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتید و برای شما مفید هست ممنون میشم که برای خانواده های دیگه ارسال بکنید. اگر کانال ما رو تا امروز سابسکرایب نکردید میتونید با عضو شدن همراه همیشگی ما باشید.
لایک و کامنت شما کمک میکنه به پیشرفت و رشد کانال همراست. و مورد بعدی رفتارهای غیر مسئولانه دارن، چه در برابر رفتار خودشون که جای خطایی انجام دادن، همیشه انگشت اشاره به سمت من و شما و خواهر برادرمونه، سهم خودشون رو نمیپذیرن و مسئولیتی برای خودشون اصلا قائل نیستن. چه زمانی که مثلا ما در مورد ناراحتی ها و یه زمانی که احساسات ما دیده نشده باشون صحبت کردیم، خیلی دوستانه از ناراحتی هامون بهشون گفتیم، ولی امروز با اینکه میدونن، با اینکه آگاه شدن، تلاشی برای بهبود رابطه نمی کنن. این نشون میده که مسئولیت نمیپذیرن توی روابط عاطفی. مورد بعدی اینه که صرفاً نیازهای فیزیکی رو رفع میکنن، نیازهای روحی روانی رو یا اصلا قبول ندارن یا بهش اهمیت نمیدن. اتفاقاً بعضی از این مدل پدر مادرها نیازهای فیزیکی یعنی پوشاک و خوراک و کیف و کفش ما رو خیلی هم خوب تأمین میکنن، یعنی هزینه های گزافی هم براش میدن، ولی انگار هنوز باور ندارن که یک انسان جسم هست و روان. مورد بعدی اینه که اصلاً مفهوم فضای خصوصی و زندگی شخصی براشون تعریف نشده، یعنی کاملاً از ما توقع دارن که هر چیزی رو راجع به زندگی شخصیمون، همسرمون، خونه‌مون، کارمون و روابط دوستیمون به اونها بگیم و اگر نگیم از ما ناراحتن و ما اون دختر بد، پسر بده هستیم. و مورد دهم، مورد آخر اینه که خودشون از تمام دیتیلز روابطشون، روابط عاطفی و کاری به ما میگن و حتی ما رو درگیر اختلافات خانوادگی میکنن. یعنی برای ما با جزئیات تعریف میکنن که فلان عموم اموال من رو اینجوری کرد یا خاله تو آدم دروغگویی هست. خب دوستان، مطمئنم که تعداد زیادی از شما عزیزان 10 موردی که گفتم و حداقل 2-3 موردش رو در والدین خودتون دیدید و امتیاز زیادی به اونها دادید. الان باید چه کاری انجام بدیم؟ اون رنجشه رو، خشمه رو و گاهی وقتا تنفری که شاید از سالهای دور داره میاد رو باید چی کار بکنیم؟ رابطمون رو تحت تأثیر قرار داده. خیلی از اوقات، خیلی وقتا من و همکاران مراجعینی رو میبینیم که خشم بسیار زیادی دارن و تحت تأثیر رابطه‌ای که نادرست پیش رفته و رابطه‌ای که ناسالم بوده، روابط عاطفی دیگه‌شون هم درست نیستش. یعنی ارتباط عاطفیشون با همسرشون یا با بچه‌ها یا با دوستانشون یا در محیط کار رابطه خیلی سالمی نیست. چه کاری باید انجام بدیم؟ من چند تا تکنیک رو با توجه به رویکردهای مختلف روانشناسی به شما میگم اینجا. مهمترین هاش رو میگم، چیزی که میشه در قالب ویدیو گفت و در این فضا میگنجه. بهترین کار و استارت برای اینکه رابطه رو درست بکنیم تنظیم رفتاره. یعنی اگر من و شما میبینیم با هر تماسی که با پدر مادرمون داریم بعدش حالمون بده، بدون استثنا بعد از هر رابطه حالمون بده، یعنی اینکه اون افراد یکی از این 10 مورد یا موارد دیگه ای رو دارن و من باید رابطم رو با اونها کمتر بکنم. اصلاً منظورمون کات کردن رابطه نیست. ما با آدم اصلی های زندگیمون باید در ارتباط باشیم، ولی میتونیم به جای مثلاً 2 روز در میون تلفنی صحبت کردن و نیم ساعت حرف زدن تایم کمتری با هم حرف بزنیم، یا اینکه هفته 1 بار همدیگر رو دیدن برای 5-6 ساعت تایم کمتری رو برای دیدار و ملاقات حضوری بذاریم. این اولین قدم و موثرترین قدم هست. دومین کاری که میتونیم بکنیم خودشفقتی هست. یعنی با خودمون مهربون باشیم. اونا بلد نبودن با ما مهربون باشن. ما با خودمون مهربون باشیم، کمتر خودمون رو سرزنش بکنیم، کمتر خودمون رو تحقیر بکنیم، نقاط مثبتمون رو ببینیم و به خودمون عشق بورزیم. و قدم موثرتر و سومین قدم درک کردن اونا هست. درک کردن کار آسونی نیست. درک کردن یعنی اینکه تجربیات اون آدم رو زندگی کنیم، کودکی اون آدم رو بدونیم، نوجوانیش رو بدونیم، آسیب هایی که داشته رو بدونیم، سبک تربیتیش رو بدونیم، روش تربیت پدر مادرش باهاش چی بوده، چه سبک تربیتی داشتن و چه آسیب هایی تو اون نوع تربیت داشته، تو جامعه‌ای که زندگی کرده، مدرسه‌ای که رفته، احیانا دانشگاهی که رفته، ازدواجی که با همسرش کرده، پدر یا مادر ما، ازدواجی که داشته، آسیب هایی که توی فرزند آوری داشته و کلی مسائل دیگه. وقتی تمام اینها رو بدونیم میتونیم کمی اون آدم رو درک بکنیم. پس درک کردن سخته. شاید اون آدم
شرایطی داشته، یعنی پدر یا مادر ما شرایطی داشته که اگه من و شما جای اون بودیم بدتر از اون رفتار میکردیم. به طور کلی هم پدر مادرها زمانی آسیب میزنن که یا ناآگاه هستن و دانش ندارن، یعنی نمیدونن مقایسه کردن بچه ها داره آسیب میزنه و خشم ایجاد میکنه، ندیدنشون، عشق ندادن بهشون و خیلی چیزای دیگه، یا اینکه خودشون آسیب دیدن و ترس و نگرانی های زیادی دارن. پس زمانی که ما درک بکنیم پدر مادر رو و ببینیم تو کدوم یکی از این دو گروه هستن، زاویه دیدمون به مشکلاتی که داریم، به اون رنجش ها، حتی به اون تنفرها عوض میشه و میتونیم از یک دید دیگه‌ای به مشکلات نگاه بکنیم. و مورد چهارم هم این هستش که اگر رنجش زیادی دارید، اگر دلخوری شما در حد تنفر و خشم زیاد هست، حتما کمک حرفه‌ای از یه مشاور بگیرید، به خاطر اینکه نزدیک 14 15 تا 20 تا تکنیک ما داریم برای اینکه اذیتی که ناشی شده از این رنجش ها طی سالیان زیاد رو بتونیم کاهش بدیم. متشکرم که ویدیو رو تا انتها همراه من بودید. خوب و خوش باشید. خدا نگهدار.